قسمت قبلی دو تا پرونده مشابه داشتیم با دو تا مقتول، دو تا زن جوان که تو مؤسسه معاملات املاک کار میکردن. یه زن 23 ساله تو فینیکس امریکا که حدوداً 30 سال قبل کشته شده و یه زن 31 ساله ایرانی مقیم استانبول که تقریباً 20 سال بعد از اون جنایت به شکل عجیبی شبیه مورد قبل اونم به قتل رسیده. توی این قسمت قرار پرونده هامون علاوه بر مقتول صاحب یک جفت قاتل آشنا هم باشن. دوستان خوب و نازنین سلام، وقتتون بخیر. امیدوارم که حالتون خیلی خوب باشه. مرسی از کامنت هایی که گذاشتین و حدسایی که زدین، خیلی برام جالب بود واقعا. امروز داستانا رو ادامه میدیم تا ببینیم که کیا درست حد زدن. مثل همیشه قبل از شروع از طرف خودم و تیم کارگاه اسمید از همتون تشکر میکنم بابت لایک و سابسکرایب که حسابی دلمون رو قرص میکنه به بودنتون. خب همونطوری که گفتم توی قسمت قبل فهمیدیم که میشل و روزیتا موقع کار و نشون دادن خونه به مشتری به قتل رسیدن، ولی هنوز به مظنون و متهم و مجرمی نرسیده بودیم که وقتمون تموم شد. ایرادی نداره، توی این قسمت با هم دیگه پیداشون میکنیم. تا اینجا این داستان رو براتون گفتم که خانواده به کسی مظنون نبودن. پس پلیس شروع میکنه به تحقیقات محلی از ساکنین همون محله‌ای که حمله و قتل به میشل انجام شده بود. یکی از همسایه‌ها میگه وقتی که از سر کار میومده یه مرد سفید پوست دیده که پله‌ها پایین میومده که نمیشناختش و قبلش هم توی پارکینگ وانت شورولت شاسی بلند مشکی قدیمی دیده که پلاک کالیفرنیا داشته. پلیس از مردم کمک میخواد و خوشبختانه یه سرنخ‌هایی هم پیدا میشه، چون یه خانمی از همکارای املاک همون حوالی با پلیس تماس میگیره و میگه دقیقاً همون روز ساعت 2 بعد از ظهر یه خریدار اومده بوده دفتر که یه وانت شورولت مشکی قدیمی داشت. ولی چیزی که به نظرش عجیب اومده این بوده که میخواسته یه خونه 2 طبقه $500,000 بخره که اصلا با ماشین قراضش جور در نمی اومده. اون ادامه میده ولی به هر حال موظف بوده بره خونه رو به طرف نشون بده. این زن به پلیس میگه که موقع بازدید فاصلش رو با این مرد رعایت میکرده، هرچند که چند باری ظاهرا اتفاقی دستش رو لمس کرده بوده. ولی اون خیلی زود بازدید و جمع جور کرده و برگشته توی دفتر و خریدار ایراداتی گرفته از کفپوش و حیات خلوت که به نظرش خیلی ایرادای احمقانه‌ای بودن. اما مهمترین و موثرترین نکته‌ای که تو حرفای این خانم وجود داشت این بود که فرم مربوط به بازدید کنندگان از خونه رو گذاشته بوده جلوی این آقا و اون مرد هم اسم و آدرسش رو نوشته بود. پلیس میره به همون آدرس و میبینه که وانت شورولت مشکی جلوی در همون خونه پارک شده. پس پلیس مطمئن میشه که آدرس درسته، ولی صاحب خونه نیست. حالا این صاحب خونه کیه؟ نه دیگه، اینو وقتی میگم که از استانبول برگردیم. پرونده روزیتا تو قسمت قبلی جایی تموم شد که شوهرش جسد رو شناسایی میکنه و مامان روزیتا هم شروع میکنه به ناله و نفرین و هی به ترکی به مامورا میگه دستگیرش کنین، خودش دخترمو کشته. البته اگه مامانش هم نمیگفت ایگیت به عنوان همسر مقتول و کسی که خبر مفقودی رو به پلیس داده بود خودش اتوماتیک اولین مظنون به حساب میومد. اما داد و فریادهای مامان روزیتا و جمله‌هایی که با اون حال خرابش به فارسی به دامادش میگفت پلیس رو بیشتر مشکوک میکنه. وقتی پدر داغدارش سر میرسه با یه برخورد منطقی فضا رو آروم میکنه و برای پلیس یه چیزایی توضیح میده و پلیس ترکیه هم طبق تجربیاتش حدس میزنه که قتل احتمالاً ناموسی بوده و ممکنه داماد و پدرزن هماهنگ بودن که فضا کاملا عوض شده. خلاصه که ایگیتو میبرن برای پاره از توضیحات و اینجاست که یکی از شباهت‌های جالب این پرونده با پرونده امریکاییمون خودنمایی میکنه. ایگیت هم مثل شوهر میشل یک گزارش دقیق از جایی که رفته و کاری که کرده روی میز پلیس میذاره و بعد از اینکه پلیس متوجه درستی ادعاش میشه ایگیت آزاد میشه به شرط اینکه از شهر بیرون نره و همیشه در دسترس باشه. حالا دیگه وقتشه به این سوال جواب بدیم که قتل کجا اتفاق افتاده و پلیس جسد رو کجا پیدا کرده بوده. خاله پوران وقتی از دندون پزشکی برمیگرده خونه میبینه در بودی نیمه باز و یه سری تکون میده تو دلش یه خدا رو ازت راضی باشه خاله جون میگه و میره تو که بهش زنگ بزنه بگه اگه قرار باشه هر دفعه مشتری میاری در باز بمونه که دیگه زندگی واسه منو بدبخت نمیمونه. خاله همینجور زیر لب با روزیتا دعوا میکرده که یه دفعه روی کاناپه روزیتا رو میبینه که لخت و اور افتاده و صورتش تقریبا کبوده. سریع برمیگرده به سمت کوچه و از در میزنه بیرون که یا حمله قبلی بهش دست میده و دم در خونه میفته. دو تا از بچهای همسایه ها که از حال رفتن و افتادن پوران خانم رو دیده بودن بدو میرن مادراشون رو خبر میکنن. یکی از همسایه ها سریع با اورژانس تماس میگیره و یکی دیگه میدوه تو خونه که آبغند چیزی درست کنه که با جسد لخت روزیتا مواجه میشه و اونم زبونش بند میاد. به هر حال پلیس و آمبولانس با هم میرسن.
خاله پوران توی بیمارستان تحت نظر قرار میگیره و نوعی نداشته به کسی خبر بده. ایگیت هم که ماشاءالله انقدر سریع بعد از 2 تا تماس بی پاسخ رفته بوده سراغ پلیس که دیگه لازم نشده پلیس تلاشی بکنه تا خانواده مقتول رو پیدا کنه. خب حالا که شوهر مقتول جزو مظنونین نیست، پس پلیس ترکیه هم مثل پلیس امریکا باید دنبال کسی باشه که قرار بود خونه خاله پوران رو ببینه. پلیس میره با آژانس ملکار روزیتا. گویا روزیتا هم مثل میشل توی آژانس تنها بوده، چون تحصیلات عید بوده و بیشتر همکاراش که ایرانی بودن رفته بودن ایران و کاراشون رو آنلاین انجام میدادن و روزیتا و یک کارشناس دیگه شیفتی توی دفتر میموندن و بازدیدها رو انجام میدادن. چیزی توی دفتر ثبت نشده در مورد بازدید اون روز، ولی مأمورا با توجه به تصاویر دوربینا روزیتا رو میبینن که ساعت 9:34 جلوی دفتر سوار یه ماشین مازدا 6 آلبالوی 2012 شده و 25 دقیقه بعد تصاویر همون ماشین سر کوچه بنبست خاله پوران پارک میشه و روزیتا و همراه مرد قد بلند وارد کوچه میشن، اما دوربینی توی کوچه وجود نداره که ادامه مسیر رو نشون بده. هر دو جا پلاک ماشین خوانا نیست، پس بنابراین پلیس میره سراغ دوربینایی که توی مسیر دفتر تا خونه خاله هستن و دقیقاً سر یه چهارراه اونا میتونن پلاک ماشین رو ثبت کنن و برن سراغ صاحب خودرو که یه مرد حدوداً 42 ساله ترکه که میگه تازه با یه خانم ایرانی نامزد کرده و میخواسته با اجاره اون خونه سورپرایزش کنه. بذارین اول یه خدا شانس بده عرض کنم و بعد بگم که گویا با روزیتا به توافق هم رسیده بودن و قرار بوده که روزیتا با خاله صحبت کنه و خبرش کنه واسه قولنامه. اونم مثل ایگیل شواهد و مدارک کافی داره که کجا بوده و چه کرده، ولی مهم اینه که توی خونه خاله چی کار کرده. طبق تصاویر دوربین این مرد 11 دقیقه بعد از پیاده شدن دوباره سوار ماشین شده، البته بدون روزیتا که توضیح میده. میگه ایشون گفته منتظر میمونه تا خاله‌اش برگرده و در مورد قولنامه صحبت کنن. به نظر پلیس 11 دقیقه برای درگیری و تجاوز و خفه کردن زمان کوتاهیه. با این وجود تا پیدا شدن مظنون بعدی خریدار رو به طور موقت بازداشت میکنن تا سر و کله مظنون بعدی پیدا بشه یا یکی از همین 2 تا مظنون با اطلاعات جدید پلیس تبدیل بشن به قاتل. یه سر بریم امریکا و ببینیم پلیس در مورد صاحب اون شورلت مشکی قدیمی چه اطلاعاتی به دست آورده. پلیس خونه صاحب پیکاپ شورلت مشکی رو پیدا میکنه که یه مرد 32 سال است به اسم جیمز آدام که متأهله و یه بچه هم داره، ولی به خاطر اختلافات خانوادگی با همسرش جدا از هم زندگی میکنن. طبق تحقیقات پلیس جیمز تو سال 1990 یعنی 6 سال قبل توی کالیفرنیا یه جنایتی کرده بوده و محکوم هم شده بوده. توی اون ماجرا جیمز رفته بود سراغ دختری به اسم ملیسا که نماینده فروش یه مجتمع در حال ساخت بوده و به ملیسا گفته بود میخواد یکی از واحدهای 2 طبقه رو که یه اتاق مستر توی طبقه دومش داره رو ببینه. همونطور که ملاحظه میکنه آقا جیمز فتیش اتاق مستر طبقه دوم داشته، اونم 30 سال پیش که اصلا فتیش مد نبود. خلاصه که ملیسا اونو میبره تا یه خونه بهش نشون بده که یهو جیمز که پشت سرش راه میومده تعادلش رو از دست میده و میخوره به ملیسا و ملیسا میفته زمین. جیمز عذرخواهی میکنه و میگه پاش گیر کرده به یه پیچ و افتاده. وقتی دوتایی داشتن کف راه رو دنبال پیچ میگشتن این آقا یهویی دستشو میندازه دور گردن ملیسا و میگه اگه شروع کنی به جغ زدن گردنتو میشکنم. بعدم از راه رو میکشونتش توی آشپزخونه، میندازتش روی زمین و شروع میکنه به پاره کردن لباسهاش که خوشبختانه ملیسا میتونه فرار کنه و پلاک ماشین رو میده به پلیس. جیمز خیلی زود دستگیر میشه و فقط 2 سال حبس میگیره. با این اطلاعات پلیس به سرعت جیمز رو پیدا و بازداشت میکنه. وقتی ازش میپرسن چرا صورتت زخمیه میگه در وانت خورده بهش. همون زنی که آدرس خونه رو داده بود میگه وقتی این آقا ساعت 2 برای بازدید خونه اومده بود صورتش سالم بوده. از طرفی در حالی که جیمز ادعا کرده بود اون روز تمام وقت سر کار بوده، ولی همکارش میگن حوالی ظهر رفته و بعدش زنگ زده و گفته ماشینش خراب شده و برنگشته سر کار. فرداش هم که اومده بود سر کار زیر چشمش کبود بود و صورتش هم زخمی. از نظر پلیس کبودی و زخم بر اثر دفاع میشل از خودش ایجاد شده بودن و با اینکه اثر انگشت‌های پیدا شده توی خونه با جیمز مطابقت نداشتن، ولی آزمایش دی ان ای نشون میده که مایع منی و لکه‌های خون مهاجم روی بدن میشل متعلق به جیمز بوده. اما جیمز که گویا گردنگیرش خراب شده بود کل ماجرا رو منکر میشه و خطاب به پلیس میگه دکی این بهونه به بچهای پایین نمیچسبه سالار، برو خدا روزی تو جای دیگه حواله کنه.
یکی دو روزی میگذره تا اینکه سر و کله یه شاکی و شاهد دیگه هم پیدا میشه. یه خانم کارشناس املاک جوون به اسم سوزان که میگه سال قبل جیمز از اون خواسته بوده یه خونه بهش نشون بده که سوالاتی در موردش داره، ولی ظاهرا هیچ سوالی نداشته و خیلی زود اونا خونه رو ترک کرده بودن. زن میگه که حس خوبی نداشته چون خیلی نزدیک بهش راه میرفته. زن میگه جیمز 1 ماه بعد دوباره اومده بود دفتر به عنوان مشتری فرم رو پر کرد و اسم آدرسش رو نوشت، ولی بعد از اون مدام بهم زنگ میزد و بهم پیشنهاد رابطه میداد. پلیس متوجه میشه این الگوی تکراری شگرد جیمز برای ارتباط گرفتن با تومه‌هاش بوده. تمام شواهد به وضوح علیه جیمز بودن. سال بعد دادگاه این متجاوز تشکیل میشه و بهش حکم اعدام میدن. جالبه که جیمز بعد از دادگاه هم باز اعلام بیگناهی میکنه و میگه قصد تجاوز به میشل رو داشته ولی اصلا هدفش کشتن اون نبوده و با استناد به ماجرای ملیسا میگه که اونجا هم فقط میخواسته به ملیسا تجاوز کنه ولی بهش آسیبی نزده و اجازه داده فرار کنه. بنابراین تقاضا میکنه دادگاه اون رو از اتهام قتل عمد تبرئه کنه و حکم تبدیل بشه به قتل غیر عمد. ولی این پرت و پلاها در رأی نهایی دادگاه اثری نمیذاره و پرونده با حکم اعدام مختومه میشه. البته این پرونده به همینجا ختم نمیشه. بعدم برمیگردم و بهتون میگم که در ادامه چه اتفاقی میفته. نوبتی هم باشه نوبت پرونده روزیتاست که هنوز قاتلش پیدا نشده. آیا شباهت این دوتا پرونده فقط در مورد مقتول هاست یا قاتل اون پرونده هم همون مشتری قد بلندیه که روزیتا خونه رو بهش نشون داده بود؟ یکم صبور باشید، فقط تا چند دقیقه دیگه این موضوع هم معلوم میشه. یادمه تا اینجا رو گفتم که خریدار بازداشت میشه و با اینکه نتیجه آزمایش دی ان ای نشون میداده که اون مرد به روزیتا تجاوز نکرده، اما هنوز مدرک کافی وجود نداره که ثابت کنه قاتل هم نیست، چون هیچ اثر انگشتی توی خونه و روی بدن روزیتا وجود نداره و این کار رو برای پلیس مشکل کرده. پلیس همچنان در حال تحقیقاته که کارگر افغان قصابی محله خاله پوران میره به ایستگاه پلیس و میگه با توجه به چیزایی که تو محله شنیده اومده گزارش بده. اون میگه روز حادثه داشته از قصابی خرید که از همسایه خاله رو میبرده تحویل بده که موقع برگشتن دمیر رو دیده که با چکمه و دستکش داشته پارکینگ خونه هاکان بی رو نظافت میکرده که یهو رفته تو خونه پوران خانوم. خب حالا این دمیر کی هست اصلا؟ دمیر کارگر و سرایدار هاکان بی، همسایه خاله است که وقتی پلیس میره سراغش هاکان بی میگه حدوداً یه هفته است که دمیر رفته ولایتشون رو گفته پدرش ناخوش احواله و ما هم ازش بیخبریم. طبق تحقیقات محلی دمیر چندان خوشنام نیست و همسایه‌ها چند بار شکایتش رو به هاکان بی کرده بودن ولی فایده ای نداشته. پلیس مشخصات دمیر رو گزارش میکنه و از فرودگاه‌ها و ترمینال‌ها و پلیسای مرزی استعلام میگیره تا ردی از دمیر پیدا کنن. 3-4 روز بعد یه قایق مسافری پناهجو دچار حادثه میشه و پلیس ساحلی مسافرا رو از آب میگیره و میرسونه به ساحل و شروع میکنه به بازجویی. اونا عموماً سوری، ایرانی و افغان هستن. این وسط فقط یه مسافر حرف نمیزنه و لال بازی در میاره که بقیه میگن لال نیست و حرفی زده، از قضا ترکه و اصلا جزء ما پناهجوها نیست. مسافر که میبینه لو رفته میگه من قاچاقبر و اینا بودم که دوباره مسافرم میگن داره دروغ میگه. پلیس روی این مسافر زوم میکنه و حسابی وسایلش رو میگردن و کارت شناساییشو که توی آستر ساکت جاساز کرده بوده پیدا میکنن. بقیه‌شو دیگه راحت میتونید حدس بزنید دیگه. جناب دمیر قصد فرار از کشور رو داشته. این خودش به تنهایی سند محکم پسندی برای دادگاه به حساب میاد. فردای اون روز دمیر کدبسته فرستاده میشه استانبول. حالا برگردیم به داستان. جسد روزیتا وقتی پیدا شده بود کاملا مشخص بود که بهش تجاوز شده و بعد با جوراب شلواری خودش خفش کرده بودن. جوراب شلواری نایلونی مشکی برند پنتی که خیلی هم توی ایران محبوبه. الان نمیدونم این جمله من واسه شرکت پنتی تبلیغ محسوب میشه یا ضد تبلیغ. همه جای خونه تمیز بوده و هیچ اثر انگشت و رد پایی وجود نداشته که معلوم میشه دمیر با دستکش بوده و به همین دلیل اثر انگشتی ازش به جا نمونده بوده و بعدش هم با همون دستمال و موادی که داشته پارکینگ رو نظافت میکرده تمام آثار رفت آمدش رو پاک کرده. ولی این بچه زرنگ حواسش به این موضوع نبوده که رد دی ان ایش به خاطر تجاوز توی بدن روزیتا وجود داره. سرت رو درد نیارم. بالاخره دمیر بعد از 2 ماه به قتل اعتراف میکنه و میگه در حقیقت برای سرقت طلاهای پوران خانم رفته بوده تو خونه که یهو روزیتا از دستشویی میاد بیرون و دمیر هم کارگر قد بلند و قوی هیکلی بوده و خیلی راحت خفش میکنه و محض اطمینان جوراب شلوارش رو هم در میاره و محکم دور گردن دختر بیچاره گره میزنه. دیگه بعدش هم که بدنش رو بدون جوراب شلواری دیده و ادامه ماجرا.
یعنی چجوری این مرد میتونه در چنین حالتی حس جنسیش برانگیخته بشه؟ من اصلا موندم. آقا تو اصلا تحریک نشده بودی؟ از پای فیلم پورنو بلند نشدی که از وسط پارکینگ شستن به ذهنت رسیده بری دزدی، بعد یه آدم دیدی و کشتی؟ چجوری میتونی با جسدش لذت جنسی رو تجربه کنی آخه؟ یعنی جنازه این دمیر رو میشه سوزوند و خاکسترش رو به عنوان پودر ویاگرا با قیمت گزاف فروخت. یعنی اندک شماری از آقایون چه خبرشونه؟ ببخشید محض اطلاعاتون بگم مجری‌ها هم اعصاب دارن که توی بعضی از پرونده ها اتصالی میکنه و جرقه میزنه. قرار بود بیام نکته پایانی پرونده میشل رو بگم. جیمز سال 1997 زندانی میشه و حکم اعدامش هم میاد. اون تو سال 2005 یعنی بعد از تحمل 8 سال حبس توی زندان خودکشی میکنه و دقیقاً مثل میشل با خفگی میمیره. البته یه خبر بدم هست، اینکه شوهر میشل 3 سال قبل تر از خودکشی جیمز یعنی تو سال 2002 در سن 29 سالگی میمیره. شاید اگر جیمز عروس 4 ماهش رو اونجوری نکشته بود، سرنوشت هاتسون و زمان مرگش هم جور دیگه ای میشد. کارگاه اسمیت‌های عزیز، بررسی پرونده های تلخ و دردناک شبیه به همه امروزمون هم تموم شد. من هر دفعه بعد از پایان پرونده های جورایی از آدمیزاد واقعا ناامید میشم و مجبورم بعدش حالا برم یا یه مطلبی بخونم یا فیلمی ببینم و از زندگی انسان‌های موفق و تاثیرگذار و فداکار تا دوباره با آدمیت امیدوار بشم و بتونم زندگی کنم. امیدوارم که از این پرونده و از این همراهی لذت برده باشین. من که دوستتون دارم و میخوام تا برنامه‌های بعدی به خدای بزرگ بسپارمتون. خدا نگهدار.